سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم آموزش این بامیه خوشمزه و خوشرنگ رو ببینیم. طرز تهیه بامیه خیلی راحته. فقط کافیه مرحله به مرحله با من همراه باشید تا این بامیه های ترد و خوشمزه رو درست کنیم. قبل اینکه آموزش بامیه رو ببینید، طرز تهیه این شربت با کیفیت هم بهتون آموزش میدم تا ازش برای تهیه بامیه ها استفاده کنید. مواد لازم برای تهیه شربت بامیه یا همون شربت بار: شکر 2 لیوان، آب 1 لیوان، جوهر لیمو یا آب لیمو 1/4 قاشق چای خوری، پودر هل 1/2 قاشق چای خوری، پودر زعفران 1/4 قاشق چای خوری، گلاب 4 قاشق غذاخوری و آب لیمو 1 قاشق غذاخوری. و مواد لازم برای تهیه بامیه: آب 1 لیوان، آرد 1 لیوان، عسل یا شربت بار 2 قاشق غذاخوری که همین الان قراره با هم آموزشش رو ببینیم، کره همدمای محیط 50 گرم، 2 تا تخم مرغ بزرگ و وانیل نصف قاشق چای خوری. خب برای شروع میریم سراغ تهیه شربت بار. یه قابلمه نسبتاً کوچیک رو میذاریم رو حرارت ملایم و 1 لیوان آب میریزیم، 2 لیوان شکر و 1/4 قاشق چای خوری جوهر لیمو رو اضافه میکنیم و هم نمیزنیم تا شکر حل شه و آب جوش بیاد. حین اینکه شکر داره حل میشه 2-3 بار با یه براش دیواره های قابلمه رو آب لیمو بزنید تا شربت شکرک نزنه. اگه نیاز بود که شکر رو هم بزنید، سعی کنید خیلی آروم شکر رو جابجا کنید و اجازه بدین که خود به خود کاملا حل شه. خب الان دیگه شکر کاملا حل شده و آب جوش اومده. حالا بهش گلاب رو اضافه میکنم، پودر هل و زعفران رو اضافه میکنم و هم میزنم و اجازه میدم 10 دقیقه بجوشه تا شربت قوام بیاد. برای براق‌تر شدن بامیه ها میتونید به شربتتون 1 قاشق گلوکز هم اضافه کنید که اختیاریه. خب الان شربت من آماده است. حرارت رو خاموش میکنم و برای تست شربت کمی ازش برمیدارم و میریزم توی ظرف و ظرف رو کمی کج نگه میدارم. ببینید غلظتش مشخصه. نباید خیلی رقیق و شل باشه، نباید هم خیلی غلیظ باشه، چون بعد خنک شدن غلظتش بیشتر میشه و اگه شربتتون خیلی غلیظ باشه احتمال داره که بامیه شکرک بزنه. اگه شربتتون خیلی هم رقیق باشه باعث میشه که بامیه ها نرم و خمیر شن. خب اینم از غلظت شربت ما بعد سرد شدن. ببینید غلظتش در چه حده؟ حالا بریم سراغ درست کردن بامیه. رو حرارت ملایم داخل یه مایتابه کره رو میریزم، 1 لیوان آب رو اضافه میکنم، 2 قاشق از شربت بار رو اضافه میکنم و اجازه میدم که کره کاملا آب شه و آب شروع کنه به جوشیدن و از کنارها غل زدن. خب ببینیم به این مرحله که رسید آرد و 1 چای اضافه میکنیم و سریع هم میزنیم تا 1 دست شه. حالا 7 الی 10 دقیقه مواد رو داغ میزنیم، یعنی مدام مواد رو تف میدیم و داخل مایتابه جمع میکنیم و پهن میکنیم خمیر رو تا به اضافه خمیر کشته شه و یه خمیر کاملا نرم به دست بیاد. این کار باعث ترش شدن بامیه میشه، پس حدود 7 دقیقه این کار رو مدام انجام بدیم.
خب من موادم رو حدود 7 دقیقه داغ زدم. حالا از رو حرارت برمی‌دارم و خمیر رو می‌ریزم داخل یک کاسه تا سر شه. و بعد اینکه خمیر سر شد داخل یه ظرف 2 تا تخم مرغ رو میشکنم. بهش وانیل رو اضافه میکنم و کمی هم میزنم تا از حالت لختگی در بیاد و بعد اضافه میکنم به خمیر. خب حالا با چنگال تا جایی که بتونم مخلوطش میکنم تا تخم مرغ جذب خمیر شه. خب من موادم با چنگال مخلوط کردم و اگه دقت کنی خمیر گوله گوله مونده. حالا با دست تمیز مواد رو حدود 2 دقیقه ورز میدم تا تخم مرغ کاملا جذب خمیر شه و خمیرم یک دست شه. بیشتر از 2 دقیقه نیازی به ورز دادن نداره و فقط تا زمانی ورز بدین که یک دست رو چسبنده شه خمیرتون. خب ببینی خمیرمون به چه حالتی در اومده؟ یه حالت چسبنده داره و کش میاد. برای تست کمی از خمیر رو بین 2 تا انگشتتون بگیرین و باز کنین و اگه به این حالت در نیامد میتونین نصف تخم مرغ رو اضافه کنین و با خمیرتون مخلوط کنین. خب من از ماسوره با سایز دلخواهم استفاده میکنم و مواد رو میریزم داخل یه قیف. چون خمیرمون کمی سفته بهتره که برای این کار از یه قیف ضخیم استفاده کنین یا مثل من از 2 تا قیف استفاده کنین. خب حالا قبل اینکه ظرف رو بذارم رو حرارت داخلش روغن میریزم و نوک قیچی رو چرب میکنم و از بامیه به اندازه دلخواه برش میزنم. چون حجم بامیه ها بعد پخت بیشتر میشه ظرف رو کامل پر نکنیم و بذارین کمی فضای خالی بمونه بین بامیه ها. خب حالا میذارمش رو حرارت ملایم تا بامیه ها سرخ شن و مغز پخت شن. برای سرخ کردن بامیه ها از حرارت خیلی کم استفاده نکنین چون باعث میشه که بامیه هاتون سفت شه. اجازه بدین که بامیه ها کمی پف کنن و بیان روی سطح روغن و تا خودشون رو نگرفتن فعلا بهشون دست نزنین. خب بعد اینکه بامیه ها کمی سرخ شدن و سفت‌تر شدن خودشون رو گرفتن میتونین خیلی آروم زیر و روشون کنین تا هر 2 طرفشون سرخ شه. برای سرخ کردن بامیه ها از حرارت خیلی زیاد استفاده نکنین چون باعث میشه که داخل بامیه ها خمیر بمونه. مرحله آخر سعی کنین بامیه ها رو مدام زیر و رو کنین و هم بزنین تا یک دست و همرنگ سرخ شن. خب بعد اینکه بامیه ها سرخ شدن و به رنگ دلخواهتون رسیدن بردارین و تا داغه بریزین داخل شربت باری که به دمای محیط رسیده. و اجازه بدین که 1-2 دقیقه بمونه تو شربت. و بعد از شربت بردارین و بریزین تو صافی یا آبکش تا شربت اضافی جدا شه. حواستون باشه که از این روغن تا گرمه استفاده نکنین و اجازه بدین که کاملا سرد شه و بعد سری بعدی بامیه ها رو سرخ کنین. امیدوارم شما هم این بامیه خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.